در مورد طوایف و عشیره‌های جنیان چه میدونید؟ آیا میدونید جنیان هم مثل ما انسان‌ها که دارای عشیره یا طوایف و فامیل‌های بزرگ داریم، اونها هم طایفه دارند و سرسلسله دارند؟ اگر در این مطلب میخواید بیشتر کنکاش بکنید، امروز با من همراه باشید تا انتهای ویدیو. میخوام در مورد یکی از طوایف مهم برای شما صحبت بکنم و طایفه بنی قماقم رو در موردش مقداری صحبت بکنیم. تا انتهای ویدیو با من همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب خدمت شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی با تندرستی همراه باشه زندگیتون و در کنار خانواده یا به دور از خانواده اگر هستید انشالله که به خوبی زندگیتون بچرخه. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم عزیزان، اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند هرچی بیشتر به روی شما بتابه، عزتمند بشید، برکت در زندگیتون بیاد و بزرگمنش بشید، به پدر مادرتون، به بزرگترها خدمت بکنید عزیزان. بارهای بار در کانال در مورد جنیان صحبت کردیم. من یک اصطلاحاً پلیلیستی مبنی بر این که خب خیلی دوستان در کانال ما هی میخواستن در مورد جنیان و این هم صحبت بکنیم، یه پلیلیست من درست کردم به نام واقعیات ماورا و تسخیرات. این پلیلیست شما واردش بشید برنامه‌های زیادی درش هست، یعنی در مورد جنیان، در مورد شیاطین، در مورد اصطلاحاً موکل، سحر و اینجور مسائل توش صحبت شده و خیلی چیزها رو سعی کردم بگم و ادامه خواهم داد این روش رو، چون قبلا در کانال فقط دستورات اصطلاحاً حضرات بزرگوار رو میذاشتیم و در این موارد صحبت نمی کردیم. دوستان خیلی علاقه نشون دادن و ما هم سعی کردیم در این رابطه مقدار روشنگری و حقایق رو بیان بکنیم. در این پلیلیست شما عزیزان میرسید به یک برنامه‌ای که در مورد بحث کلی طوایف جنی من صحبت کردم و اونجا اون رو گفتم. در آخر همین برنامه هم من انشالله میگم که دوستان این رو براتون بذارن که اون رو هم ببینید. در اون برنامه ها به یکی از طوایف میرسیم به نام بنی قماقم. حتما شما عزیزان، حالا اونایی که سربازی نرفتن، اونایی که حالا سربازی رفتن و اینها، یا خانم ها و اینا حتما میدونن دیگه. ما در یه چیزی در اصطلاح داریم میگیم آقا مثلا کوه میری قمقمه آبتو بردار، یا مثلا تو سربازی میگن قمقمه آبت کجاست، تو ارتش، توی نیروی مسلح میگن قمقمه آبت کجاست. واژه قمقمه، قماقم یعنی بطری، اینا اصلا علتش چی بود که به اینا میگن بنی قماقم؟ علتش از همینجا نشأت میگیره که چرا به اینا میگن بنی قماقم. داستانش برمیگرده به سالیان سال قبل. اینها طایفه بطری هستن. حالا چجوری طایفه بطری هستن رو بهتون توضیح میدم. من ابتدا گریز میزنم دو جای دیگه، بعد میرم در مورد بعدن در مورد این صحبت میکنم. ابتدا ما در فضای شاید مثلا کارتونی یا مثلا فضاهای فیلمی دیدیم که مثلا روی دریا، این مثلا اگر فرض بکنید آب دریا هست، اینجا یه چیزی مثلا میاد به این صورت روی آب شناوره، یه بطریه داخلش هم چوب پنبه است. طرف مقابل وقتی که میاد این بطری رو ورداره و میبینه هیچی داخلش، اینو بر میداره، به محض اینکه باز میکنه مثلا میبینه یه چیزی رفت رو آسمون و یه طرف رو گرفت و نمیدونم حالا به هر دلیلی تو اون فیلم یا تو اون کارتون این رو اینجوری دارن نشون میدن. خب خیلی هم فکر میکنن که مثلا حالا این الکی و اینها، نه، اتفاقا یکی از چیزهایی که مبنای واقعی کاملا درست داره همین اهل بطری هستن. اهل بطری یا بنی قماقم عزیزان یکی از طوایف بسیار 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 خطرناک جنیان هستند. اینها
این طایفه رو شما باید اگر میخواید اصل کنه این مطلب رو پیدا بکنید باید برگردید به زمان پادشاهی حضرت سلیمان ابن داوود و در اون زمان هست که به اصطلاح این بحث برای این موجودات شکل گرفت. چون میدونید در زمان سلیمان، حضرت سلیمان ابن داوود، ما خیلی از جنیان و خیلی از دیوها، کلا راستی جنیان، حالا دیوها، غولها، اصلا یه طایفه هم داریم ما به نام بنی قیلان، یعنی زاده های غول هستن. بعضی از اینها دیو هستن و اهل زوابع اونها اصلا دیون و بزرگشون هم در موردشون بعدا برنامه خواهم ساخت و اینها. همه اینها جز این طایفه های بزرگ جنی هستن. اینها رو حضرت سلیمان اومد بسته به اون طبعشون و بسته به اون اصطلاحا نوعیتشون هر کدوم رو یک کاری براشون انجام داد. یکی رو زنجیر کرد، یکی رو اصطلاحا بستش در چاه انداخت، یکی رو در فلانجا و یکیشون هم چیکار کرد؟ توی بطری انداخت. یکی هاشونو تو بطری انداخت و به اصطلاح می شود گفت که این طایفه رو گفتن بنی قیلان، جاشون اونجاست، حبس میکنن. حالا چرا حبس میکننشون بهتون میگم و یک جایی هم یک دستوری گذاشته شده، من به اونجا اشاره میکنم و حالا ادامه براتون رو توضیح میدم. تا اینجا رسیدیم عزیزان. اگر میبینید این کانال براتون ارزشمنده یا این کانال چیزهای حقیقی داره میگه که شاید به درد بقیه جستجوگران عالم ماورا هم بخوره، سپاسگزار میشم که کانال رو حمایت بکنید با برنامه‌های با اصطلاحاً ابتدا 2 کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان، یا حالا چند کامنت هم گذاشتید خیلی بهتر. حتما لایک رو زحمت بکشید بزنید. عزیزانی که سابسکرایب نکردن یا عضو نشدن خیلی خوشحال میشیم عضو کانال ما بشن و حتما عزیزان این زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل، که به محض اینکه ما لایو های پرسش و پاسخ شبانه داشتیم یا لایو دعا داشتیم یا لایو هایی که مثلا هم برنامه هایی داشتیم، شما اطلاع پیدا بکنید و بیاید و برنامه ها رو انشالله ببینید و حمایت بکنید. و عزیزانم در خارج هستن میتونن از طریق سوپر تانکس به کانال کمک بزرگی بکنن، هرچند کم. خیلی ممنون میشم از حمایت شما که این کانال اسپانسر نداره عزیزان. اسپانسر این کانال شما همراهان همیشگی و دوستان گلم هستید. خب نگاه بکنید دوستان، این طایفه بنی بطری همون بنی قماقم دیگه. بذار من بنی قماقم بگم که دوستان حالا نگن که بنی بطری چیه، یعنی اهل بطری. ما خیلی بنی داریم، بنی شماشه داریم، بنی قماقم داریم. بنی یعنی این که اهل اون طایفه هستند، یعنی از فرزندان اون طایفه هستن. مثلا میگن آقا مثلا بنی خناس یعنی فرزندان اون خناس بزرگن، یا مثلا بنی زهرا سیدوک یعنی این بچه های اونن، یا بنی ابالسه یعنی بچه های ابلیسن. هر بنی که گذاشتن یعنی اهل اون هستن، از اون طایفه بزرگ، از اون کلون بزرگ یکی این موجودات هستن و ربط پیدا میکنن. مثلا امروز مثلا میگن فرزندان احمد، به این صورت، این به خاطر اونه. اینها عزیزان برای اینکه سلیمان ابن داوود میتونست بخواد اینا رو مهار بکنه، اینها رو در بطری جایگذاری کرد. و بطری، حالا میگم عرض میکنم که این بطری اینا، بذارید اینجوری من بکشم که خیلی دوستان شاید ندونن، این در بطری اینها رو گذاشت و دهن این بطری رو اینها اومدن 3 نوع طلسم زدن که در بعضی جاها طلسمشون 1 جوش بود، بعضی جاها طلسم 2 جوش بود، بعضی جاها طلسمات 3 جوش بودن. طلسمات 3 جوش معمولاً برای بزرگان اینها استفاده میشن، اونهایی که بزرگ هستند. 3 جوششون چی بود؟ سرب به اضافه اصطلاحاً قلع به اضافه نقره. یا بعضی جاها نگاه بکنید عزیزان،
شما اگر مثلا بخواید در بعضی جاها جوش رو استفاده بکنید، در صنعت هم هست، شما مس رو به اضافه غل بیاید بکنید، این میشه چی؟ میشه برنز یا برنج. این برنج خودش دو جوشه، مس و غلعه، میشه دو جوش. ما این سه جوش ها رو یا سرب و یا غل و یا نقره داریم، یا مس به اضافه غل که این میشه برنج یا برنز به اضافه سرب. این هم یک سه جوش هست، اون یه سه جوشه، این هم یه سه جوشه. در بعضی جاها ما یک جوش داریم که عرض میکنم از مس استفاده میکردن برای دهنه این که میومدن اصطلاحاً مس رو میذاشتن، بعضی جاها سرب رو میذارن، بستگی داره به طبع اون موجود که چه هست. بعضی جاها هم دو جوش استفاده میکنن، مثلا میان اصطلاحاً مس و غل رو میذارن که همین برنج بشه، بعضی جاها نه. در بعضی جاها هم عرض کردم از نقره استفاده میکنن. این رو گفتم محض اطلاعتون که برای در بطری این موجودات بنی قماقم از سه نوع میومدن استفاده میکردن که خب میدونید که تاریخچه به حساب مس و اینها بسیار قدیمی هست و حالا عصر آهن داریم و اینها. معمولاً این جوش هایی که گفتم استفادهش در همین زمان بوده. اما سلیمان ابن داوود اومد بزرگ اینها بیشتر بزرگانشون به رنگ آبی هستند عزیزان، آبی تیره، آبی نفتی رنگ. اینها اهل باد هم هستند، اهل باد و اهل آب. دو طایفه قدرتمند در این طوایف بنی قماقم هستند، دو طایفه قدرتمندند که هم اهل آبیشون هستن هم اهل بادیشون هستن که خب این اهل بادی ها رو گرفتن و در اون به اصطلاح شیشه گذاشتن یا در اون قمقمه گذاشتن و درش رو بستند و تا سالیان سال در اولین بار اون چیزی که گفته شده در سودان، بعد از این که حالا این طایفه در محبس بودن، در اون بطری بودن، در اون جایگاه گذاشته شده بودن، اولین بار در سودان عده‌ای مسافر، حالا در سودان بوده یا مغرب بوده، عده‌ای مسافر این مطلب رو به اصطلاح متوجه میشن و حالا از روی دریا میگیرند این رو و بعد از اینکه در بطری رو باز میکنن متاسفانه اون چیزی که در اونجا محبس بوده، در بطری بوده، بیرون میاد و تا مدت‌ها نمیدانستن. بعد اینکه خب مکافاتایی میکشن که شاید داستانش رو بعدن اون داستان معروف رو براتون تعریف بکنم اصطلاحاً، و حالا کسانی که متاسفانه درگیر میشن به این بنی قماقم. اما من بهتون بگم که بنی قماقم معمولاً کجاها میتونید شما این بنی قماقم رو پیدا بکنید. توصیه میکنم عزیزان، این رو بهتون توصیه میکنم، خیلی چیزها رو شما وقتی که میبینید مثلا دهنش میبینید مهر و مومه یا چیزی، باز نکنید. نگاه بکنید در کتاب مجموع الدعوات، در کتاب مجموع الدعوات ما یک دستور داریم برای اسارت بنی قماقم. اونجا نگفته بنی قماقم، من دارم بهتون میگم این بنی قماقمه، دستور بنی قماقمه. شما هر چیزی رو نمیتونید داخل بطری بکنید. اینم بهتون بگم طوایف خاصی هستن که میتونید اونها رو در بطری بکنید. بعضی اونها رو باید در آب اسیر بکنید، بعضی اونها یعنی در آب میتونید ببریدشون، بعضی ها رو باید در بطری بکنید که معمولا این طایفه قمقمه‌ای هستن و هر کدوم یک نوع خاصی دارن. در اون کتاب حالا من تا اونجایی که دیدم زمانی که میخواد این طلسم سر رو بزنه میگه از موم استفاده بکنید و نگفته که مثلا از دو جوش یا تک جوش یا سه جوش استفاده بشه. منتها اون چیزی که گفته شده در زمان سلیمان از دو جوش و سه جوش استفاده شده. این طایفه اهلشون بیشتر در اصطلاح آفریقا هستن، یعنی بزرگترینشون، بزرگ طایفهشون در آفریقا هستند. من شنیدم در عراق هستند، در عراق امروزی هستند
و طایفه بسیار خطرناکی هستند از نظر به اصطلاح جمعیتی. جمعیتشون جزء بزرگترین جمعیت‌های جنیان هست بنی قماقم. همونجور که عرض کردم اهل باد و اهل آب هستن. حالا اهل دیگه‌ای دارن من خبر ازشون ندارم، ولی تا اونجایی که میدونم اینها اهل بادی و اهل آب هستن و معمولا دیدنشون که ببینید آبی رنگن، به صورت دود ظاهر میشن، یعنی دود در هم پیچیده ظاهر میشن و گاهی هم شما اینها رو در آب میبینید و معمولا بیشتر اینجوری نیست که شما مثلا توی خرابه برید یا اینها برید بتونید اینها رو پیدا بکنید. بیشتر اینجور جاها نیستن و معمولا برای ارتباط با اینها کسی که میخواد اهل قمقمه رو یا بنی قماقم رو احضار بکنه حتما باید یا در کوهستانی باشه که آب نزدیک اون باشه برای احضار اینها، یا باید در یک دشت وسیع باشه که در اون دشت وسیع معمولا درخت و جنگل نباشه برای احضار این طایفه قمقمه‌ای. و حالا تا اونجایی که بود و عرض کردم و اصطلاحاً به شما گفتم، یک آگاهی رسانی کلی بود در مورد این طایفه بنی قماقم که حالا در مورد اینکه اینها چند دسته هستن تا اونجایی که من شنیدم در این طایفه 12 تا به اصطلاح، حالا بعضی میگن 72 تا، بعضی میگن 12 تا، من شنیدم بعضی جاها گفتن 40 تا، ولی تا اونجایی که حالا بنده میدونم 12 تا در این طایفه بزرگ، در این عشیره بزرگ 12 تا چیز وجود داره، 12 تا کلون وجود داره و هر کدوم اینها باز یک سر قبیله دارن و باز میرسن به اون سر قبیله اصلیشون. حالا انشالله که شما در مورد این طایفه قمقمه‌ای یا طایفه بادهای قمقمه‌ای مقداری آگاهی کسب کردید در این برنامه. اگر باز هم سوالی داشتید در مورد اینها یا میخواستید چیزی در مورد اینها بیشتر گفته بشه در کامنت ها برای ما بگذارید و خوشحال میشم عزیزانی اگر دانشی در این مورد دارند بیشتر ما رو راهنمایی بکنند و از دانش عزیزان هم استفاده بکنیم. سپاسگزار میشم کانال رو حمایت بکنید و انشالله که از این برنامه بهره کافی رو برده باشید. تا زمان دعا و تا زمان برنامه آموزشی دیگه، دادار پایدار یار یاور شما گرامی.